افشاگری حامد کرزی از دست های پشت پرده انتخابات ریاست جمهوری. لطفاً تا پایان ویدیو با ما همراه باشید و چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فشار دهید تا از ویدیوهای جدید و جالب ما بخبر شوید. افشاگری حامد کرزی رئیس جمهور پیشین از دست های پشت پرده انتخابات ریاست جمهوری افغانستان. با گزارش آریانا نیوز، رئیس جمهور پیشین کشور در یک مصاحبه اختصاصی گفت که برگزاری انتخابات در کشور افغانستان سلسله معاملات بیگانگان بوده است. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین کشور گفته است که انتخابات افغانستان در دست افغانها نبوده و به گفته وی برگزاری انتخابات در کشور سلسله معاملات بیگانگان بوده است. به نقل از صدای امریکا، آقای کرزی با بیان این که روی انتخابات حساب نمی کند در مصاحبه اختصاصی گفت: در سال 2009 زمانی که من نیز کاندید بودم هم انتخابات در دست ما نبود و انتخابات 2014 و انتخابات امسال نیز به همین سان. نه تنها امریکا بلکه کشورهای دیگر یک جا با امریکا به خاطر منافعشان در انتخابات افغانستان با شدت دخیل اند. این در حالی است که کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان با تاریخ اول جدی نتایج ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری ششم میزان و سال روان را اعلام کرد که بر اساس آن محمد اشرفانی با کسب 50.64% آرا و عبدالله با گرفتن 39.52% قرار دارند. هرچند شماری از نامزدان خاصتا آقای عبدالله با اعلام نتایج ابتدایی انتخابات اعتراض شدید نشان داده و آن را تقلب آمیز خوانده و نزدیک به 15,000 شکایت را به کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی ثبت کردند. آقای کرزی از ابراز نظر در مورد نتایج ابتدایی انتخابات خودداری کرد، اما باز هم با تاکید بر مالکیت افغانها بر این روند گفت: انتخابات زمانی از آن افغانها خواهد بود که کنترل و وسایل انتخابات از خود افغانها بوده و در افغانستان صلح تامین شده باشد. حکومت موقت و صلح با وصف کم اهمیت جلوه دادن انتخابات، آقای کرزی ادعاهایی را رد کرد که گویا با مخالفت با انتخابات در صدد ایجاد حکومت موقت و قرار گرفتن در رأس چنین حکومتی است. حامد کرزی گفت: طرفدار حکومت موقت نیستم، اما از هر آن چیزی که منجر به تامین صلح در افغانستان شود، چه انتخابات باشد یا هم هر اقدام دیگر، حمایت خواهم کرد. او با تاکید بر اهمیت ادامه مذاکرات صلح گفت که امریکا یا حکومت افغانستان نباید به بهانه آتش بس مذاکرات صلح را به تعویق انداخته یا تخریب کنند. گفتنی است که پیش از این نیز گلبدین حکمتیار، یکی از نامزدان انتخابات، در یک نشست خبری امریکا را به مهندسی انتخابات ریاست جمهوری متهم کرده گفته است: امریکایی ها هرگز تحمل حکومتی را ندارند که خواهان آزادی و استقلال کشورش و بیرون کردن نیروهای خارجی از افغانستان است. آقای حکمتیار گفت: امریکایی ها انتخابات ریاست جمهوری را به نفع یک تیم خاص مهندسی کردند که آنها را در راستای تامین اهدافشان کمک کند، اما غافل از این که با سیاست های غلطشان هرگز به اهدافشان نخواهند رسید. این در حالی است که سرور دانش معاون دوم ریاست جمهوری میگوید تا زمانی که چند دستگی میان رهبران سیاسی افغانستان در خصوص صلح از بین نرود و به یک دیدگاه واحد نرسند، صلح واقعی در این کشور تامین نمی شود. آقای دانش که روز جمعه شش جدی در هشتمین سالیاد کشته شدن مطلب بیک عضو پیشین مجلس نمایندگان صحبت میکرد گفت:
که حکومت افغانستان از هر گونه برنامه و دیدگاهی که به صلح منجر شود استقبال میکند. اما وحدت نظر شماره از رهبران سیاسی با طالبان مانع اصلی صلح در این کشور است. او گفت در رابطه با صلح امروز در میان سیاسیون داخلی ما وحدت نظر وجود ندارد. هر روز به اختلاف ها دامن زده می شود. خواست ما این است همان طور که صفوف ما در دوران جهاد یکی بود، در رابطه به صلح نیز یکسان شود. برخی ها امروز به شکل به طرفداری ضمنی از طالبان برخواستند که حکومت افغانستان نامشروع و طالبان را مجاهد هستند و همگی را اجیر خطاب می کنند. این در حالی است که خودشان در تمام عمر و سالها در خدمت خارجی ها بودند و همین اکنون خود را در همین حکومت دست نشانده کاندید می کنند. هرچند آقای دانش به طور مشخص از کسی در این نشست نام نبرد، اما گفت همین افراد که حکومت افغانستان را دست نشانده می خوانند می گویند که حکومت مانع صلح است و صلح یک پروسه دولتی نیست. او از رهبران سیاسی خواست که دست از منفعت طلبی شخصی بردارند و در کنار حکومت و مردم افغانستان پروسه صلح را مدیریت کنند. ظاهراً حرفهای آقای دانش متوجه گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی افغانستان بود. آقای حکمتیار دو روز قبل در یک همایش در کابل گفت که حکومت فعلی دست نشانده است و در حضور این حکومت طالبان هرگز تن به مذاکره نخواهند داد. معاون دوم ریاست جمهوری در این نشست همچنان گفت که صلح با شعارها علیه حکومت و مشروع خواندن طالبان تامین نخواهد شد و تنها راه برای شروع مذاکره این است که طالبان با محوریت حکومت افغانستان مذاکره کنند و در آتش بس نیز برقرار شود. انتخابات از دیگر مسائلی بود که آقای دانش به آن پرداخت و گفت که همه نامزدان ریاست جمهوری به کار کمیسیون‌های انتخاباتی احترام بگذارند و اجازه دهند که این دو کمیسیون کارهای خود را مطابق به قانون به پیش برده و نتیجه نهایی انتخابات را اعلام کند. این در حالی است که هفته گذشته کمیسیون انتخابات پس از نزدیک به 3 ماه از برگزاری انتخابات نتیجه ابتدایی را اعلام کرد که مطابق به آن محمد اشرف غنی برنده نتیجه ابتدایی است. قرار است پس از این که شکایات از سوی کمیسیون رسیدگی به شکایات های انتخاباتی بررسی شود نتیجه نهایی نیز اعلام شود. در همین حال محمد قاسم الیاسی سخنگوی کمیسیون رسیدگی به شکایات انتخاباتی بر روزنامه صبح کابل میگوید که دو روز گذشته حدود 5800 شکایت در این کمیسیون ثبت شده است که از این میان 4600 شکایت در دفتر مرکزی ثبت شده است به ولایت ها فرستاده می شود و 1200 شکایت دیگر مربوط به کابل می شود که در دفتر مرکزی به آن رسیدگی خواهد شد. با گفته این عضو کمیسیون رسیدگی به شکایات انتخاباتی، هنوز زود است که گفته شود انتخابات به دور دوم می رود یا خیر. او همچنان گفت که دین محمد عظیمی کمیشنر این کمیسیون نیست از احتمال سخن گفته و تا اکنون هیچ گونه قاطعیتی وجود ندارد که انتخابات به دور دوم برود. این در حالی است که دست انتخاباتی ثبات و همگرایی پس از اعلام نتیجه ابتدایی انتخابات و در نخستین روز درج شکایات حدود 4063 شکایت را در دفتر مرکزی کمیسیون رسیدگی به شکایات انتخاباتی ثبت کرده است. سخنگوی این دسته انتخاباتی شمار شکایات آنها به 6000 مورد رسیده است. دسته ثبات و همگاری به رهبری عبدالله معتقد است که کمیسیون انتخابات در تبانی با تیم دولت ساز به رهبری محمد اشرف غنی رئیس جمهور کنونی در نتیجه ابتدایی تخلف کردند. در غیر این صورت تیم او برنده انتخابات ریاست جمهوری است. از سوی هم صغرا سعادت سخنگوی تیفا به روزنامه صبح کابل میگوید که با توجه به حجم شکایت ها و همچنان عملکرد ضعیف کمیسیون انتخابات در چند ماه گذشته، این احتمال وجود دارد که انتخابات ریاست جمهوری به دور دوم برود. اما آنچه تیفا میگوید، اگر انتخابات ریاست جمهوری به دور دوم کشانده شود، کمیسیون انتخابات نمیتواند به این زودی ها انتخابات ریاست جمهوری را برگزار کند. در این صورت انتخابات در ماه ثور یا جوزای سال آینده برگزار خواهد شد.
دوستان عزیز، سپاس از این که تا این دم با ما همراه بودید. لطفاً برای ویدیوهای بیشتر چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فشار دهید. تا ویدیو و مطالب بعدی، بدرود.